بله امام مالک رحمت الله علیه حتی حدیث هم به طهارت نمیخوندن، بنابراین الله تعالی برایشون هیبتی کلام داد. الله تعالی را صاحب هیبت حساب میکردن. حدیث قرآن اون طرف است، تفسیر اون طرف است، حدیث به طهارت نمیخوندن. یعنی که به طهارت خواندن ممنوع هست نه، اجازت هست، لیکن از روی احترام سخنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم است گفته طهارت کرده بعد میقاپیدیم. بنابراین الله تعالی برایشون یه هیبتی داد که چه خیلی که محمد ابن حسن شیبانی شاگرد امام ابو حنیفه میگن که جلست بین الهادی والمهدی والرشید، نزد هادی در آمدم، یکی از خلیفه های مسلمان های دنیا، نزد مهدی در آمدم، نزد رشید یعنی هارون الرشید در آمدم. اون هیبتی که در نزد مالک یافتم، فما هبتهم، یعنی نترسیدم از اون پادشاه ها چه خیلی که از مالک ترسیدم. امام مالک بسیار نسبت حدیث، نسبت شریعت، نسبت الله تعالی قائلی به هیبت بودند. مثلا نماز تهجد میخونید، میخواید هیچ کسی نیست در خانه‌تون با لباسای تک پوشک میخونید، یعنی شما الله تعالی رو صاحب هیبت حساب نکردید. لیکن اگر پیشنهاد رئیس محله بیاد همین لباس کتی نمیبرید، لباس خوشرو کتی میبرید، یعنی شما الله تعالی قدر نکردید. و ما قدر الله حق قدری، الله تعالی حقیقی قدر نکردند. امام مالک قدر میکردند. بنابراین الله تعالی برایشون هیبت داد که در رو بروشون حتی امیرها گپ زده نمیتونست، صاحب هیبت بودن. بنابراین بعضی علما میگن که معنا به همون سببش چیست که آدم‌ها از مالک میترسند؟ سببش این که بین مالک و بین الله تعالی یگان چیز است میگفت. یعنی از آدم‌ها به جایی یا عمل‌های دارد در تنهایی بین خودش و بین الله تعالی، اینو به مردم نمیگوید، پنهانی هست. یگان هم خیلی عمل‌ها دارد خالصا لله. بنابراین به امام مالک الله تعالی همون چنون هیبت داده است، گفته عالمان چنون تفسیر میکرد.